دوستان درود و وقتتون بخیر. با یه افسانه دیگه در خدمتون هستیم. فقط اول کار بگم که لایک و کامنت فراموش نشه، لطفی کنید. داستانی که در خدمتون هستیم اسمش هست دزد زیرک. با هم میشنویم. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. در روزگار قدیم یک دزد بسیار زیرکی بود که تمام اهالی شهر از دستش به تنگ آمده بودند. این دزد زیرک روزی با رفیقش رفتند به خزانه پادشاه برای دزدی. بالای پشت بام خزانه سوراخی داشت. دزد زیرک دو دست رفیقش را گرفت و او را از سوراخ داخل خزانه آویزان کرد. چند نفر مأموری که داخل خزانه بودند فوری پای او را گرفتند و کشیدند. دزد زیرک از بالای بام با شمشیر سر رفیقش را از گردن جدا کرد و سر را برداشت، فرار کرد، رفت به خانه‌شان. مأموران پادشاه هم جنازه بی سر رفیق دزد را از خزانه بیرون بردند. بعد به شاه خبر دادند که یک جنازه بی سر از سوراخ بام خزانه به داخل افتاده است که شناخته نشده و نمیدانیم چه کار کنیم. پادشاه دستور داد که جنازه را ببرید سر راه بگذارید. هر کس که آمد بر سر جنازه گریه کرد او را دستگیر کنید و بیاورید پیش من. مأموران هم جنازه را بر سر راه نهادند. حالا برگردیم به خانه دزد ببینیم چه کار میکند. وقتی دزد به خانه برگشت خبر کشته شدن رفیقش را برای زن رفیقش تعریف کرد. زن رفیقش گفت من باید بروم سر جنازه شوهرم گریه کنم. دزد زیرک گفت اگر تو بروی بر سر جنازه شوهرت گریه کنی مأموران میفهمند و تو را میگیرند. زن گفت نه، باید من بروم بر سر جنازه شوهرم گریه کنم تا دلم خالی شود. دزد گفت حالا که میخوایی بروی پس یک کاسه آش کن ببر و همین که نزدیک جنازه رسیدی کاسه را به زمین بزن، بعد بنشین گریه کن. آن وقت اگر مأموران پرسیدند چرا گریه میکنی تو بگو برای کاسه و آش خودم گریه میکنم. اگر گفتند عوض کاسه یک سکه دیگر به تو میدهیم بگو نه، من کاسه و آش خودم را میخواهم. زن هم دستور او را به کار برد. با یک کاسه آش به طرف جنازه شوهرش به راه افتاد. وقتی که نزدیک جنازه رسید فوری کاسه را به زمین زد و بنا کرد به گریه کردن. مأموران شاه که آنجا بودند گفتند این که دیگر گریه ندارد، ما عوض کاسه و آش تو یک کاسه دیگر به تو میدهیم. زن گفت نه، باید همان کاسه و آش خودم باشد. مأموران که دیدند زن هیچ گونه کاسه ای را به غیر کاسه خودش قبول نمی کند او را به حال خودش گذاشتند و رفتند. زن نشست آنقدر گریه کرد تا خسته شد. بعد به خانه‌اش برگشت. تا غروب مأموران مراقب بودند. دیدند که کسی نیامد بر سر جنازه گریه کند. خبر به پادشاه دادند که کسی بر سر جنازه نیامد. پادشاه هم دستور داد تا جنازه را ببرند دفن کنند. روز بعد از طرف پادشاه فرمان رسید که امروز باید یک کار دیگری پیدا کنیم، شاید آن دزد پیدا شود. دستور داد در تمام شهر سکه طلا ریختند و در هر قدم یک مأمور ایستاد تا هر کس که خم شد بدانند او دزد است. مأموران همانطور در هر قدم ایستاده بودند تا ببینند کی خم می شود. همان دزد زیرک پیش خود فکری کرد. بعد یک جفت گیوه پوشید و زیر گیوه را قلق و روت مالید و رفت توی شهر بنا کرد به قدم زدن. از این طرف می رفت و آن طرف، از آن طرف می آمد به این طرف. موقعی که زیر گیوه هایش پر از سکه می شد از شهر بیرون می رفت و سکه هایی که زیر گیوه چسبیده بود می کند در جیب خود می گذاشت. باز می رفت توی شهر بنا به قدم زدن می کرد. خلاصه تا غروب تمام سکه های طلا را جمع کرد و به خانه‌اش برگشت. مأموران تعجب کرده بودند. کسی از صبح تا غروب خم نشده بود و چرا تمام سکه ها نیست؟ به پادشاه خبر بردند که از صبح تا غروب کسی خم نشده، اما همه سکه ها به خودی خود گم شده است. بعد پادشاه فرمان داد 40 تا شتر با بار جواهر را توی کوچه ها ول کنند.
شاید از این راه بشود دزد را پیدا کرد. روز بعد به دستور پادشاه 40 تا شتر با بار جواهر را توی شهر رها کردند. دزد زیرک یک شتر را گرفت برد به خانه. فوری شتر را کشت. طوری ترتیب کارها را داد که هیچ کس متوجه او نشد. غروب کشا 39 شتر برگشتند ولی یکی گم شده بود. معمولا هرچه گشتند شتر را پیدا نکردند. به پادشاه خبر دادند یک شتر گم شده است. پادشاه دستور داد فردا صبح چند نفر پیرزال را به خانه های مردم بفرستند. شاید برگه‌ای پیدا کنند. روز بعد چند نفر پیرزال مأمور این کار شدند. در تمام خانه های مردم رفتند و طلب گوشت شتر کردند. یکی از پیرزال ها رفت به خانه همان دزد زیرک در زد. مادر دزد در را باز کرد. پیرزال گفت ننه جان کمی گوشت شتر نداری به من بدهی؟ چند روز است که پسرم مریض است. طبیب گفته اگر گوشت شتر بخورد خوب می شود. مادر دزد که قضیه را نمیدانست کمی گوشت شتر به پیرزال داد. پیرزال گوشت را گرفت و خوشحالی داشت از خانه بیرون میرفت که دزد زیرک سر رسید. تا پیرزال را دید گفت ننه جان کجا بودی؟ پیرزال گفت آمده بودم کمی گوشت شتر از این پیرزن بگیرم و برای پسرم که مریض است. دزد گفت کو ببینم. پیرزال گوشت را به او نشان داد. دزد وقتی این گوشت را دید گفت این چیه؟ کی به تو داده؟ مگه زعفران است؟ یا یک دست شتر به تو بدهم ببر. پیرزال این حرف را شنید به طمع افتاد. دنبال دزد را افتاد. دزد فوری پیرزال را به داخل خانه برد و او را کشت و یک دستش را جدا کرد و بعد او را در گودالی که داخل خانه بود انداخت. غروب که شد همه پیرزال ها برگشتند. ماموران دیدند که یکی از پیرزال ها نیست. به پادشاه خبر دادند که یک پیرزال برنگشته است. پادشاه دستور داد برای دخترش بیرون از شهر چادر بزنند و دخترش بیرون از شهر منزل کند بلکه بتواند این دزد زیرک زبردست را پیدا کند. همان شب اول که برای دختر پادشاه بیرون شهر چادر زدند، همان دزد برای دزدی کردن به چادر دختر پادشاه رفت. این دفعه دزد زیرک تنها نبود. یک مشک آب و دست پیرزال را هم همراه خودش آورده بود. خلاصه در آن شب دختر پادشاه دزد را گرفت که صبح او را به حضور پدرش ببرند. دزد کمی نشست و بلند شد. دختر پادشاه جلوش را گرفت گفت کجا می روی؟ دزد گفت می روم دستشویی کنم. دختر شاه گفت داخل چادر بنشین دستشویی کن. دزد گفت می ترسی که من فرار کنم؟ نترس، بگیر این هم دستم نگه دار تا من بیرون دستشویی کنم. بعد دست پیرزال را که به مشک بسته بود داد به دست دختر پادشاه و خود بیرون نشست و با سوزن مشک را سوراخ کرد و خود فرار کرد و رفت. آبی که از سوراخ مشک می رفت صدا می کرد. دختر پادشاه که خیال می کرد دزد دارد دستشویی می کند دست پیرزال را محکم در دست گرفته بود. منتظر بود که دزد دستشویی کند. یک مدتی طول کشید. دختر پادشاه دید که نه هیچ خبری نیست. همانطور صدای شرشر آب می آید. داد زد چقدر دستشویی داری؟ من خسته شدم. دست پیرزال را کشید. یک دفعه با حیرت دید که دست با مشک آب داخل چادر افتاد. در این وقت بود که تازه دختر پادشاه فهمید که دزد باز هم با زرنگی خود فرار کرده. صبح که شد باز به پادشاه خبر دادند که دزد را دیشب گرفتند، اما او با زرنگی و زبردستی خود فرار کرده رفته است. پادشاه با شنیدن این خبر قسم خورد که دزد هر کس است اگر خود را معرفی کند به او جایزه خواهم داد. دختر خود را هم به او میدهم. دزد وقتی این را شنید خود را معرفی کرد. پادشاه هم به عهد خود وفا کرد و دختر خود را به او داد و 7 شبانه روز جشن گرفتند. دوستان قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه ها هم به سر برسه. حق یارتان.